دوستا و قومای گل سلام. امروز معددم برای ریزه پیکنیک قدلالی ریزی خو یک ریزه کڑای پخته کردی و یکم ریزه چای از بعد از نان دیگه نالی برای یک ریزه واک برو در شدی. من اینجی واقفتم یک دنه ریزه یک 5 نقطه کسی درباره انتهایی ذهین آدم یا نه یکی های اچیورز است. حالی میخوایم درباره از نه کسی کم قچما بگم چرا که نرمالی ما تو سوچنی که همو آدم صرف میتونه انگزایتی بگیره که اونا منی زندگی خو ناکام میشه یا مطلب اونا که استرگل نه، لیکن حقیقتی است که او آدمایی که زیاد ذهین است و او آدمایی که های اچیور است اونا هم کس از خود تایپی انگزایتی داره یا مثلا کس نفسیاتی مسائل داره. ما در طرف یا کم مورم لیزدی یا مورم بزاپس کس با علمای از خاطری واخو بس اول نه ما مطلب یک 5 دنه تایپی 5 ریزن میگم که مطلب اونا چرا منی زندگی از نه های انگزایتی ما دیگه نیو خالص که درخت سیو. خب اول نه ریزن که مطلب انگزایتی میشه اونا دنیا را د بلیک اند وایت کسته توغمونه، یعنی د دیگر زبان کسته ما بگی که اونا پرفکشنیست است. بس همزو خاطر وقت که تو اگر هایی چیور نه تو که پرفکشنیست استی، بس اگر تو کار کردی منی کار تو یا گو قطر خامی بود بس تو میگی نه ای کسته دیگه فول توتال دیزاستره. مطلب کار است تو نسبت دیگه میتونه بسیار کوالیتیش بال باشه، لیکن چرا که تو خود تو منی زو گو چیز نوتیس کردی چرا که آدم ذهینه دیگه نه تو مطلب نوتیس نی یا مثلا تو گو کار کردی یا گو جای گو ریزه مطلب منی چیزا باشه برای دیگه باشه خو فول توتالی اکسپتیبل، لیکن هایی اچیورز کسته یا انتهایی ذهین آدم بزور رنگی دیزاسترز وری خیال نموگه یا ما کسته اگر ما پریزنت کنم مردم کسته مرموگه مطلب تو نالایق کسته یا مثلا کسته تو بیوقوف است یا مطلب تو قابلیت نداری، چرا که اونا بریز خود خمو پرامیترز خوره معیار خور کلو زیاد بسیار بلنده است. الان که پیشی عام آدم شاید بسیار از که تاتر معیار لیول شی چیزا باشه قابل قبول باشه. بس امزو خاطر او تر مردم ایتر آدم بس اگر گو ریزه میستیک اگر نوتیس کد بس اونا چکار نمگن نه ما کسته باید دیره پیش نکنم که مطلب دینوان فیلیر حساب میشه. بس امزو خاطر اونا پروکرستینیت منه، یعنی مطلب کار خور دیلینه بس کلو زیاد منتل پاور استعمال نه، کلو زیاد کس ذهنی پاور استعمال نه برای چیز برای که مطلب ور پرفکت کنه و کلو انرژی هم کلو کنزیوم مونه که مطلب چک کنه برای خامیاش چک کنه و زمو کلو انرژی که مطلب ریزی منه که مطلب خامیر چک کنه خامیر دور کنه وزی که مطلب منیش گو خامی پیدا نشنه دیگه ور فول انگزایتی لیول از نارکسته بسیار زیاد بال مبره. و اگر تو آیه چی ورسته که تو مطلب مسلسل کار منی امزیاله دیگه او خو منتل بردن ازو دیگه مطلب بسیار زیاد میشه. دیمونه چیز که مطلب میتونه ولی های اچیور باشه که اونا کسته امپاستر سیندروم دارن. بعض مو گپ شد نه که مطلب مگه ما چرکی بسیار زیاد پرفکشنیست است هر چیز کسته مکمل میخواه بس اونا اگر گو چیز کامیابی هم حاصل کرد نه بس کامیابی خورم کسی تر محسوس مونه که یار می کامیابی ریزلتی کار نتیجه مهنت و نتیجه چیزی از من نیست، بلکه یک است شاید لکی ما بودم، شاید ما خوش قسمت بودم، مطلب شاید وان لایف تایم چانس بوده مطلب کامیابی شدم، شاید منیزی گلک کامیاب میتونسته مطلب منیزی میتونسته ناکامیاب باشه. بس تو کی خونوزواله کی سوچ منی بازوم کسته بلی ذهن انسان کسته بسیار زیاد برای تو کسته دباو مین دختنه. بس حتی که اگر مردماو ناره یا گو تعریف معریف هم کی کنه نه بس مگه یاری تعریف ای مطلب ای تعریف کسته اهم نیه مطلب وہ تعریف را نظر انداز نه مگه مطلب گفتی از نه امپورتنت نیه یا اگر گو اچیومنت شد گو ایوارد شد ایوارد اخ دغم شنیه مطلب د نظر شنه اچیومنت شی ریوارد شی پریز یا مطلب تعریف که مردم آمنه
باز تو خنال نستن اگر دیگه کس باشه که گو ایوارد میگیره گو چیز اچیو منه گو چیز منه باز ازو مطلب یک منتال انرژی میگیره نه ریفیول میشه خود دوباره ازو انرژی گرفته فول قد مور انرژی کسته کارنه باز تو اگر های اچیور بودی باز اگر تو تعریف مردم را اپریشیشن مردم را ایواردز را یعنی چیزا اگر تو مطلب گفتی نه اینا امپورتنت نیه بس تو مطلب پازیتیو فیدبکی که تو ازو میتونه ملاوش نه تو ازو نکسته چیزا کسته نمیتونه بس دویم گبی است که اونا بسیار زیاد ریجیت موره مطلب چرک پرفکشنیست است بس او مطلب برای خود یک های استاندارد کی جور کرده بس مطابق سیچویشنز نموره اگر سیچویشن کم بریز نه چینج شونه اونا هم نه مو کسته باید فول کسته پرفکت شنی مو باید اینی کار کنی بس اونجا خاطر وقت اگر سیچویشن خو یک رنگ نه اگر سیچویشن چینج شونه بس اونا بسیار زیاد نگاتیو کسته اور میگره بله چیزی خو و همی تر کسته اونا یگو ریزه غلطی را درباره ازو کسته اور منه کاتاستروفی والا سوچ منه نه مگه اگر یه مطلب یک دن غلطی بود مگه این میتونه این غلطی کسته نتیجه زی مطلب تبالد نشده دیگه پیشکایی ازال سوچ نه خو این میتونه این ترشونه با ورست کیس سناریو سوچ نه مگه این تر میشه بازو کدام مگه خو اگر رو تر شد باز ازو کد یک بدتر شر سوچ نه باز مگه خو اگر بدتر شد باز بدتر شه مطلب یک چین نه یک سریزی چین رسوش نوار کدام شی یک از دیگه ورس یعنی فول ریزه چیز را کسته و فول رنگ طوفان وری میرم تر که در اردو ما مثال میدیم گپ چای کے پیالے میں مطلب طوفان برپا کرنا نا مطلب منی پیالے چای کسته از دل پیالے چای کسته تو طوفان بدر منی بس دیگه کسته ریزنینگ مطلب میده که فر مثال اگر خودون چی گو خوب سے فیل نکد درباره گو چیز نه بس مو خوب بد فیل کدوی خورم کسته اونا دمونه یک دنه کټه دیزاستر مایره دیگه نه کسته تمامی از نه چیز نشو میده که مطلب یک آدمی که باوجود ذهانت خو ایر د چیزا کستی گبایز منی است مطلب منی نفسیات دیگه اور ایر اینا کسته مگه منتل دیستورشن مطلب از خاطر ذهانت خو از خاطر ازو که تو کلو اوورثینک منی از خاطر ازو که تو نگاتیو چیزا داشی میدی بزرگ چین برایش جور منی دینوان طوفان اور کټانی و از خاطر ازو که تو کلو زیاد انرژی کسته برای تمام از چیزا کسته خرج منی ام یک چیزی که فول سیده ساده است مرتو میگیری چیکار نور کسته تو کیل منی کل و زمزو خاطر بله پرفارمنس شکسته بسیار اثر انداز شو باوجود ذهانت چی باوجود مهنت چی سر دیگه که زیاد ذهین سر دیگه که زیاد مهنت نه لیکن از دیگه که زیاد انگزایتی هم داره بس بله دماغ و بله مخ کسته تمام زیاد خرچم من بخته و زمزو خاطر شما منی هایی چه ورزی که نرمالی روی مردم فول نورمال کس معلوم مشه پس پشت اونا میتونه فول منتل اگزاستشن بعض اوقات کس تیر نو مردم زیادتر تیم کس اجازار نوتیس هم نکنه و زنال مطلب اگر تو کم ضعیف نه ذهنی طور پر کم ضعیف یا اچیومنت کم چیزی نیست و مردم کوشش نتور مدد هم کنه هلپ هم کنه نه و اگر تو کم ذهنی تو اچیومنت کده چیزا کرده و مردم از تو آفرم نمونه هلپ هم تو آفر نمونه از تو پرسانجویان هم نمونه بس نه هل ترافر نه سو پرسانجویان نه بس و نه تو موگی بس اونو اینی تمام کامبینیشن که جایی که میشم بعض اوقات میتونه نتیجه دیزاستر سن خو ما افته که برای واقع میمادم خالی میخواستم بگم که اگر بچه‌شم ذهین است اولادشم ذهین برادرشم زوانه اخوارشم ذهین است هایی چی ورز است یا گرد برچم گو دنا شما دوستاشم هایی چی ورز است مطلب ایگنور نکن کوشش کن مطلب پرسان کنین که مطلب یار نه از کجا مورا مدد ضرورت داره نداره اگر نخوایم مدد مطلب اگر شما مقدرین کوشش کن شیره چکر ببرین مطلب اگر اولاد ریزه دارین میخانه مهنتی زحمت میکشه های چی ور گله شکو نمونه شیر کوشش کن که برای بریک برو بدر کن شیر بزمز خاطر برای چکرم آدم خاطر میخواستم بگم یا اگر برار شما است یا اگر فرمسال شوی شما یا خاتوی شما یا یگو دوست شما است مطلب بیشک شکایت نمونه بیشک مطلب کار نه زحمت میکشه کمایی نه کامیاب منی زندگی خو ذهین است
لیکن یقین کو آدما کس بریک ضرورت داره و شاید زگوت مونا خودون خو مدد نتنه از خاطر از بس که اونا فوکس است برای گل خو برای کار خو از خاطر نه که دیس گرد بر چست باید مو آدمای ذهن کم خالص بیله باید برای شی چانس جور کنه برای بریک برای رفتو برای پرسان کدو خالی توقعات نه لنا از مو بد قسمتی نیست که مو یو کس کی های چی کامیاب ذهن مو بز لور هم بلش میندختی دغم مگاو میتنه دیگه میتنه بس بلش میندختی بس نتیجهش کس تو نمونی بس امروز ما بره کم عددم کم کڑایی پخته کردی کم چای بزمو که واقع مادم می چیز خبر بودم بس ما گفتم قد شوم کست شیر کنم روستیم اگر گوش منین تشکر دوستا روستیم گوش تو اون روستیم خوش شاوتیم گوش نه شاوشم خوش جان تشکر